پیرو سوال مخاطبین میخواستم این موضوع رو دوباره تکرار کنم که سند 20 نظم نوین نیست. سند 20 پیش نیاز رسیدن به نظم نوینه. سند 20 یک الگوریتم، یک نقشه راهی هستش که اکثر کشورهای جهان باید طی کنن که در سال 20 که وارد فاز دیگری از نظم نوین خواهیم شد این پیش نیازها رو رعایت کرده باشن. نظم نوین بر 3 اصول حکم فرماست: کنترل نقدینگی، کنترل حریم خصوصی و کنترل تغذیه و سلامت بشر. دنیا به صورت کشلس اداره خواهد شد و دولت‌ها تمام نقدینگی که خلق کردن رو باید جذب کنن. حالا یا به واسطه خرید ملک که شما چیزی رو به عنوان ملک می‌خرید، پولش و سندش و اعتبارش به اعتبار دولت هاست، یا به واسطه سرمایه گذاری در بانک ها و بورس و اوراق بهادار، یا به واسطه تورم این پول ها گرفته میشه و دنیا به سمت کشلس میره و میریم به سمت سیستم های اعتبار اجتماعی که قبلا در این مورد صحبت دادم. حریم خصوصی هم که باید بدانید وقتی شما وارد فضای مجازی میشین، دولت ها تمام ریز و درشت زندگی شما رو کنترل میکنن و این یکی از دستاوردهایی بودش که توانستن به واسطه این اپلیکیشن های فری که به مردم جهان دادن توانستن تمام الگوهای رفتاریشون رو کپی کنن و بدانن که من و شما امروز در چه مسیری حرکت میکنیم و برای ما به واسطه این فضای مجازی نقشه راه تعیین کنن. سومیش هستش که سلامت و تغذیه هم هستش که داریم میبینیم با گرانی و تورمی که ایجاد میکنن، با اپیدمی هایی که ایجاد میکنن، با تغییر و تحول که در بنیان های دارویی ایجاد میکنن، باعث میشن که سلامت بشر هر روز تضعیف بشه و بشر محتاج به دارو و درمان بشه. تغذیه بشر رو هم داریم میبینیم تغییر دارن میدن و با وارد کردن بر صورت محصولات تراریخته، محصولاتی که به عنوان جایگزین پروتئین بشر یا جایگزین گندم و جو دارن به قول معروف حشره خواری در جهان رواج میدن، این هم گونه دیگه ای هستش که بشر رو بیشتر محتاج درمان میکنه و وقتی بشر ضعیف بشه، نیازمند دارو بشه، دیگر قدرت تفکر نداره و دیگر نمیتواند علیه دولت‌ها طغیان کند. پس بدانید نظم نوینی که در حال ایجادش هستند بر 3 اصولی که گفتم استوار هستش و اگر میخواهید در قبال اینها مقابله کنید باید بدانید برخلاف موجی که برای شما بر صورت درست میکنن باید شنا کنید. ولی خب متاسفانه همونطور که همیشه میگم امیدی به آگاهی جمعی نیست و تلاش ما و مجموعه ما برای این هستش که بتوانیم این مجموعه رو یواش یواش زیاد کنیم و حداقل بتوانیم خودمون رو در قبال این موجهای رسانه‌ای محفوظ نگه داریم. برای همین وقتی در زمان کرونا همه اینها مشخص شدش که دیدیم که مردم چگونه اسیر مدیا هستن. برای همین تلاش کنید از خرید و فروش، ترید کردن رمز ارزهای دیجیتال جدا خودداری کنید. تلاش کنید حرفه‌ای رو برای خودتون برگزینید. کارهایی که نیازمند تخصص است و ربات نمیتواند انجام بده در دنیای بر صورت بعدی یا نظم نوین میتواند شما را نجات بده و تلاش کنید رابطتون رو با دولت‌ها کمتر کنید. اگر قرار شما چیزی رو بخرید با کسی تهاتر کنید، به جاش کالا بدید و کالا بگیرید. این شاید در الان یک مقدار معقول نباشه و خیلی ها بگن اصلا عملی نیست، ولی شما تنها راه نجات پیدا کردن خودتون و خانواده‌تون این موضوع هست. دولت ها به واسطه امواجی که به واسطه تورم و سرمایه گذاری در بازارهای ملک و بورس ایجاد میکنن، تمام نقدینگی که شما طی سالها به دست آوردین ازتون میگیرن و با دنیایی به سمت ما حرکت خواهد کرد که دیگر ما مالکیت شخصی نخواهیم داشت. این روند شروع شده، در حال جلو رفتن هستش، ولی خب خیلی ها خوابن، خیلی ها فکر میکنن همه چیز برمیگرده به دنیای گذشته و این کسا بازنده های بزرگ این نظم نوین هستن. برای همین این مقوله رو یادتون باشه: کشلس شدن دنیا یعنی پایان دوران نقدینگی، یعنی پایان دوران قدرت انتخاب بشر. شما بر اساس اعتبار اجتماعی و اون یارانه‌ای که دولت‌ها به شما میدن که در داخل ایران چندین سال در حال آزمایش شدن هست، خرید شما، حرکت شما رو کنترل میکنن و به خاطر این موضوع ها هستش که ما میگوییم
آگاه باشید و مهمترین راه عبور از بحران ها آگاهی است. به این موضوع توجه داشته باشید. حالا دوباره اگر سوالی بود رو من تلاش میکنم کوتاه پاسخ بدم، ولی خب مهمترین بخش این موضوع همین 3 قسمت بود و بدانید که سند 20 نقشه راه رسیدن به نظم نوین، خودش نظم نوین نیست.